یه زمانی بنده مشاور وزیر بودم، رفتیم فرانسه در یکی از مدارس نمونه در پاریس. خیلی برای من جالب بود. ما رو بردن یه مدرسه، دانش آموزان در ورود به این مدرسه اول باید برن دستشویی. اینا موقع که وارد دستشویی میشن یک کارت رایانه‌ای هست میزنن، بعد اجازه دارن که مثلا عضو میخوام تخلیه ادرار کنن. در زمان تخلیه ادرار قسمتی از ادرار روی یک صفحه حساسی شبیه این صفحه‌های کروماتوگراف ریخته میشه و این صفحه از طریق یک ترمینال به مانیتور کامپیوتر مدیر مدرسه وصل که آنالایز لحظه ای میکنه. دبیر که میخواد بره سر کلاس، مدیر بهش میگه که آقای فلانی یا خانم فلانی، دانش آموز فلانی میزانه. ببینید ما گلوکوز رو در ایران از طریق تست خون بررسی میکنیم، اونا معرفای واسطه دارن. دانش آموز فلانی میزان گلوکوزش پایینه، 2 تا کیک با خودت ببر براش، صبحانه نخورد. دانش آموز فلانی میزان هورمون آدرنالینش بالاست، دچار اضطرابه، احتمالاً والدینش دیروز با هم درگیری داشتن، حق نداری امروز ازش درس بپرسی. ما این سیستم ها رو نداریم.